حضور به جهل یکی از موضوعات اختلافی است جناب مولانا، که مدتی است هستیم با دوستان در سوشال میدیا. به حدی رسیده که دی جاهل و احمق آمدن این یک از جمله اصول دین قرار دادن. مشکم خود انداخته بودن، درست. علما را شهید کردن، کتابا را سوختاندن، همه کاری که از دستشان کرد، زبان از بین بردن. درست. خب یک نسل آمد رفت، دیگه نسل آمد رفت، نسل سوم آمد. اگر در اینجا جهل قبول نکنی، خب بیخی مردم را کشیدی. اگر در اینجا تجدد قبول نکنی، قدم ها را قبول نکنی، خب توی ملت تباه برباد میکنی. درست. و فقط همه میفهمن لا اله الا محمد رسول الله. و کسایی که بسیار افراط میکنن، یک دو آدم باید یا را ببره و در اونجا پایینش بکنه و بگه کال تعامل تو بکن. چگونه باید تعامل میکنه؟ و فقط همه میفهمن لا اله الا الله محمد رسول الله. و ما وقتی که اونا را دیدون بعد از فهمیدیم که من قال لا اله الا الله دخل الجنه. فهمیدیم که من قال لا اله الا الله دخل الجنه. زیرا که الله سبحانه و تعالی میگه فعلم، بدون، امر میکرد. امر اصولی در اصول فقه ما میدونیم که چهار مذهب میگن الامر يدل على الوجوب. امر الله اصلش دلالت به فرض میکند، یعنی واجبیت میکند. فرض و واجب فرق ندارد. پس الله به من شما امر کرد و این فرض است که هر کسی که مسلمان شد باید فعلم بداند. پس بدون ای انسان که نیست معبودی برحق بجز الله، معنای لا اله الا الله و طلبات و مقتضای اینا باید بدونی. وقتی که مسلمان میگی لا اله الا الله گفتی معناش ندونستی، نفهمیدی، مسلمان نیستی. جهل در این مسئله عذر نیست. یعنی لا اله الا الله گفتی نفهمیدی که معناش چی است. به مانند یک زبان فارسیدان گویا که زبان انگلیسیه که معناش رو نمیدوند گفت و رفت، این فایده ندارد. باید معناش رو دانی. مشرکین پیامبر رو برای چی قبول نکردند؟ برای اینکه معنای لا اله الا الله رو فهمیدند و معنای لا اله الا الله ضد آنها بود، برای قبول نکردند. اگر مشرکین معنای لا اله الا الله رو نمیدونستند پیامبر رو قبول میکردند. مشرکین چرا پیامبر رو قبول نکردند؟ برای اینکه معنای لا اله الا الله بر علیه مشرکین بود، بر ضد شرک و کفر بود. جهل در نفهمیدن معنای لا اله الا الله عذر نیست. و در این مسئله صدها سخن علما رو میاریم و اجماع رو از علما ذکر میکنیم و در درس‌های ما در صدها حلقه ما این مسئله رو گشته و برگشته بیان کردیم. خواهش میکنم روید استفاده برید. الله سبحانه و تعالی در آیات میگه الا من شهد بالحق و هم یعلمون. الا من شهد بالحق و هم یعلمون. در روز قیامت کسای شفاعت کرده میشوند و الله اجازه میدهد برای شفاعت شدنشون فقط یک طایفه رو که لا اله الا الله رو گواهی دادن در حالتی که معنایش رو میدانند. معنای سخن چی است؟ معنای آیت همین است که در روز قیامت کسای نجات مییابند که لا اله الا الله رو گفتند و معناش رو فهمیدند، مقتضا و طلباتش رو. کسایی که لا اله الا الله رو گفتند و معناش رو نفهمیدند، از این میبرد که نجات نمییابند و شفاعت از جانب الله نمیشوند و برای شفاعت شدن اجازت هم الله نمیدهد. این را مفهوم المخالفه میگن که مفهوم المخالفه حجت است در نزد اهل سنت و الجماعه در علم اصول فقه. اما در مسئله نماز رو کسی تنبلی کرده خوند یا نخوند جهل و عذر نیست، این مسئله دیگر مسئله است. زیرا که کسایی که نماز رو تنبلی کرده میخوانند از سبب جهل اینها نماز رو ترک نکردن، اینها از سبب تنبلی جهل نیست. ببینید طالب علم ها چقدر آمیخته میکنن مسئله رو. کسی که نماز رو مطلقاً ترک کند و در بین مسلمان ها نباشد، آیا جهل عذر است یا نیست؟ یا کسی که نماز رو مطلقاً ترک کند و در بین مسلمان ها باشد، آیا جهل عذر است یا نیست؟ در این مسئله میگیم که بله، در بین مسلمان ها باشد جهل عذر نیست، اما در غیر مسلمان ها باشد، در همون سه تو بادیه نشین باشد، نو مسلمان شده باشد، نو یا که در بین کفار نشأت گرفته باشد، جهل عذر است. حالا به او دلیل نرسیده باشد فرضیت نماز، اما در بین مسلمان ها دلیل و میرسد معلوم من دین بی‌ضرر است، جهل نیست. اما مسئله یک نماز ترک کردن از سبب تنبلی یا غیر تنبلی این دیگر مسئله است که خیلی مسئله نازک است. این باب تنبلی و غیره.